سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد خواص گل کلم و خاصیت اون برای درمان سلامتی و بسیاری از بیماری‌ها مطالبی رو براتون تهیه کرده‌ایم. گل کلم یکی از سبزیجات خوراکی پرمصرف در جهانی که در رنگ‌های متنوع مثل سفید، نارنجی، ارغوانی و سبز موجوده. از ساقه و برگ‌های این گیاه استفاده نمیشه و فقط گل اون در صنایع غذایی مورد استفاده قرار میگیره. جالبه بدانید این گیاه دارای چربی و کربوهیدرات بسیار کمیه. گل کلم منبع غنی فیبره و برای سلامتی بدن بسیار سودمنده. از مهمترین محصولات غذایی گل کلم میتوان به خورشت گل کلم، ترشی گل کلم سوخاری و دیگر غذاهای آن اشاره کرد. گل کلم گیاه پرفایده و مفیدی است و خواص بسیار زیادی رو به همراه داره. مسلماً همگی این خواص را نمیتوان به طور کامل در این ویدیو گنجاند. به همین جهت خلاصه‌ای از خواص گل کلم رو براتون جمع‌آوری کردیم. مورد اول پیشگیری از ابتلا به دیابته. گل کلم به دلیل داشتن ویتامین C باعث کاهش خطر ابتلا به بیماری دیابت میشه. پتاسیم موجود در گل کلم باعث میشه که متابولیسم گلوکوز تنظیم بشه. اگه پتاسیم در بدن کم باشه، سطح قند خون زیاد شده و باعث ایجاد دیابت در بدن میشه. همچنین تحقیقات ثابت کرده ویتامین B6 موجود در گل کلم باعث تقویت تحمل گلوکوز در بیماران دیابتی میشه. خواص دوم، درمان بیماری‌های عصبیه. در کل گل کلم موادی با نام‌های ایندول و سولفورافان وجود داره که باعث کاهش پیشرفت بیماری‌های عصبی میشه. این ترکیبات باعث میشه که تا آنزیم‌های سمزدایی بدن فعال شده و با بالا رفتن سطح گلوتاتیون به درمان آسیب‌های عصبی و بیماری‌های نظیر آلزایمر و پارکینسون کمک شایانی میکنه. مورد سوم، سلامت قلب و عروق. گل کلم به دلیل داشتن ویتامین K میتونه برای التهاب‌های بدن مفید باشه. اگه گل کلم رو به طور منظم مصرف میکنید باعث حفظ رگ‌های خونی در بدن میشه. گل کلم همچنین دارای ماده‌ای به نام گلوکورافانینه که این ماده خواص ضد التهابی در بدن ایجاد میکنه و مانع از انسداد رگ‌ها در بدن میشه. گل کلم همینطور باعث میشه تا بیماری‌های تصلب شرايين در بدن کاهش پیدا بکنن. مورد بعدی متعادل شدن هورمون هاست. گل کلم به دلیل داشتن آنتی اکسیدهای مختلف باعث کاهش استروژن ناسالم بدن شده و تعادل هورمون ها رو برقرار میکنه. مورد بعدی بهبود التهابات روده‌ای است. گل کلم دارای خواص ضد التهابی میباشه که علائم کولیت رو کاهش میده. التهاب روده بزرگ یک عارضه و بیماری است که خیلی از افراد به اون درگیر هستند. برای جلوگیری از این عارضه سعی کنید در رژیم غذایی خودتون گل کلم بیشتری میل کنید. مورد بعدی سلامت و تقویت معده است. گل کلم به دلیل داشتن فیبر فراوان باعث میشه تا هضم غذا در بدن به شکل بهتری انجام بشه و باعث حذف سموم بدن بشه. گلوکوزیزونات و گلوکورافانین و سولفورفان موادی هستند که در این سبزی وجود دارند. این مواد و ترکیبات باعث میشه تا از پوشش معده مراقبت کرده و رشد باکتری‌های زخم معده رو کاهش بده. اگه می‌خواهید از زخم معده و سرطان معده در امان باشید، گل کلم بیشتری میل کنید. مورد بعدی پیشگیری از ابتلا به سرطانه. گل کلم دلیل خواص داشتن گلوکوزیلات میتونه از ایجاد سرطان جلوگیری کنه. تحقیقات ثابت کرده که این ترکیبات اثرات ضد استروژن دارن و باعث میشوند تا از رشد سلول‌های سرطانی جلوگیری کنند. گل کلم به کاهش سرطان‌های مختلف نظیر سرطان دهانه معده، سرطان تخمدان، سرطان پستان، سرطان ریه و مثانه کمک شایانی بکنه. مورد دیگه کمک به کاهش وزن و رژیم لاغری است. اگه شما یک فنجان گل کلم رو در نظر بگیرید دارای 29 گرم کالریه. چربی اون صفر، کربوهیدرات و قند بسیار کمی داره. گل کلم دارای فیبر زیادی برای بدنه. گل کلم همینطور برای افرادی که میخوان رژیم لاغری بگیرن بسیار مناسبه. گل کلم باعث میشه تا حرکات روده در بدن به درستی انجام بشه و یبوست رو کاهش میده. مورد بعدی جلوگیری از چاقیه. گل کلم دارای مواد ایندول ها میباشه که این ماده اثرات ضد چاقی داره. گل کلم باعث جلوگیری از التهاب و اختلالات متابولیکی در بدن میشه. برای جلوگیری از چاقی مصرف گل کلم بسیار مفیده. مورد بعدی سلامت مفاصل و استخوان هاست. گل کلم این سبزی مقوی به دلیل داشتن ویتامین C باعث تولید کلاژن میکنه
کلاژن در بدن برای ساخت مفاصل و استخوان‌ها ضروریه و برای جلوگیری از التهاب‌های مفاصل مؤثره. همچنین گل کلم دارای ویتامین K می باشه که برای جلوگیری از تحلیل استخوان‌ها بسیار مؤثر می باشه. مورد بعدی، مصرف گل کلم باعث افزایش جذب آهن میشه. گل کلم به دلیل داشتن ویتامین C فراوان باعث میشه تا جذب آهن در بدن به شکل ویژه‌ای انجام بشه. ویتامین C موجود در این سبزی باعث مهار اثرات فیتونوتریت ها میشه و برای آزاد کردن آهن از منابع مختلف مانند سبزی ها ضروری است. مورد دیگه، مصرف گل کلم در سلامت و تقویت دستگاه گوارشه. گل کلم چون دارای فیبر و آب فراوونه از یبوست در بدن جلوگیری میکنه و باعث کاهش سرطان روده بزرگ میشه، چرا که فیبر کافی در بدن باعث میشه تا مواد و سموم اضافی از صفرا و مدفوع خارج بشه. گل کلم دارای ماده‌ای به نام گلوکوزینات میباشه که به کاهش آسیب دیواره‌های معده کمک میکنه. همچنین در گل کلم ماده دیگری به نام سولفورانه که از رشد بیش از اندازه باکتری ها جلوگیری کرده و باعث تحریک بیشتر روده ها شده و بر دستگاه گوارش تاثیر مثبت میذاره. نقش گل کلم برای سمزدایی بدن. گل کلم همینطور برای سمزدایی بدن بسیار مفیده. این سبزی دارای ایندور کاربینوله که باعث تنظیم عملکرد آنزیم های سمزدایی در بدن میشه. گل کلم همینطور باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه. گل کلم به دلیل داشتن آنتی اکسیدهای فراوان باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه. گل کلم باعث جلوگیری از عفونت‌های بدن شده و سیستم مکانیسم دفاعی بدن رو تقویت میکنه و از بروز التهاب پیشگیری میکنه. گل کلم به دلیل داشتن آلیسین باعث کاهش خطر سکته مغزی میشه. گل کلم باعث پاکسازی کبد و خون هم میشود. جالبه بدانید که گل کلم یک ضد آفتاب طبیعی است. در گل کلم همونطور که گفته شد ماده‌ای به نام سولفورفان وجود داره که باعث حفاظت از پوست در مقابل آسیب‌های اشعه‌ای ماورای بنفش میشه. اگه میخواهید از سرطان پوست در امان باشید بهتر از گل کلم میل کنید. مورد بعدی، مصرف گل کلم کمک به سلامت و تقویت مغز میکنه. گل کلم دارای کولین و فسفره که این دو ترکیب باعث بازسازی غشای سلولی در بدن میشه. بازسازی غشای سلولی برای عملکرد مغز مفیده. ویتامین B6 و پتاسیم موجود در گل کلم نقش مهمی در حفظ سلامت مغز داره. همینطور گل کلم دارای خواص آنتی اکسیدا و ضد التهابیه که باعث کاهش کلسترول و فشار خون میشه. همینطور باعث کاهش استرس اکسیداتیو در افراد شده و باعث کاهش کلسترول بدن میشه. گل کلم باعث افزایش کلسترول خوب خون شده و فشار خون رو کاهش میده. گل کلم دارای فیبر، اسید چرب و امگا 3 می باشه که از سخت شدن شریان ها پیشگیری میکنه. علاوه بر فوایدی که برای این سبزی ذکر شد، گل کلم دارای کربوهیدرات که در برخی موارد به صورت کامل در دستگاه گوارش تجزیه نمیشه. برخی کربوهیدرات های موجود در گل کلم توسط روده جذب میشه. این هم باعث ایجاد نفخ و گاهی بیماری های گوارشی میشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سرافراز باشید.